کنسول یا بالکنی که ما میتونیم بزنیم به داخل خیابون توی چه شرایطی میتونیم اینو اجراش بکنیم؟ ببین، شهرداری اومدی یه سری ضوابط گذاشته توی مبحث 4 مقررات ملی ساختمان. یه سری ضوابط هستش، میگه اگر گذر شما بیشتر از 12 متر باشه شما میتونی به کنسول بزنی، زیر 12 متر مجاز نیستش. ولی اگر بزنی بعدا میره کمیسیون ماده 100 یه پول و جریمه ای از شما میگیرن. پس زیر 12 متر کنسول زدن از نظر قانونی مجاز نیست و توی بزرگ راه ها هم به هیچ عنوان مجاز نیستش. ولی اگر بین 12 متر تا 20 متر باشه میتونیم 80 سانتی متر کنسول بزنیم. یعنی از این ستونی که ما داریم 80 سانتی متر میتونیم بیایم داخل خیابون. و اگر بین بیشتر از 20 متر باشه تا 1 متر و 20 سانتی متر هم میتونیم بیایم داخل خیابون. اگر بیشتر بیایم دیگه میره کمیسیون های ماده 100 و اونجا بررسی میشه و جریمه میشن. بعضی از مواقع هم حتی ممکنه بعضی از شهرها هم تخریب هم صورت بگیره. باید حتما بپرسید از قبل توی شهرداری منطقه‌تون. حالا یه سری ضوابط داره. فرضاً ما اینجا گذرمون 10 متریه ولی کنسول رو زدیم و جریمه‌شو بعداً پرداخت میکنیم. این مقدار کنسول چقدر میتونه باشه؟ ببین، شما از زیر کنسول شما، ببین الان ما یه تیر داریم دیگه، تیر توره‌ای، از زیر تیر تا روی پیاده رو ما بالاترین نقطه پیاده رو مد نظر. الان ما کوچمون شیب داریم، اینجا یه مقدار رفته پایین‌تر، ولی اینجای کوچه، اینجای پیاده رو یه مقداری میاد بالاتر. باید این قسمت رو ملاک در نظر بگیریم. از زیر تیر توره‌ای ما تموم شده حتی بعد از سنگکاری تا روی پیاده رو باید حداقل 3.5 متر ارتفاع باشه که ما بتونیم کنسول رو بزنیم. از همسایه هم نمیتونیم بیایم جلو مگر اینکه رضایتش رو بگیریم. مثلا اینجا 1.40 کنسول زده ولی همسایه ما این سمت 1 متر و 10 سانتی متر کنسول زده که ما هم همون 1.10 کنسول رو زدیم. نکته خیلی مهمتر اینه که بیاید اینجا از این قسمت نشونتو بدم. ببین وقتی که کنسول میذارید، بیاید این قسمت این الان کنسول ما هستش که این کنسول ما از لبه کنسول تا لبه سواره رو، ما یه پیاده روی داریم دیگه برای عبور افراد استفاده میشه، این میگم پیاده رو. از این قسمت دیگه میشه سواره رو، یعنی ماشین عبور پیدا میکنه. از لبه کنسول ما تا لبه سواره رو ما هم توی هر حالتی باید باز 80 سانتی متر از نظر قانونی باقی بمونه که بتونیم در واقع کنسول رو بزنیم. پس حداقل ارتفاع 3.5 متر باید باشه و حداقل از لبه کنسول تا لبه پیاده رو هم باید 80 سانتی متر باقی بمونه بتونیم کنسول رو بزنیم. ولی این برای کجا بود؟ این برای کوچه و خیابون بود. یعنی ساختمون ما جنوبی که هستش و کنسول زدیم اومدیم داخل خیابون. برای حیات چجوری هستش؟ ممکن ساختمان شما شمالی باشه، اول وارد حیات بشی بعد وارد ساختمون میتونی توی حیاتت کنسول بزنی، یا حتی برای ساختمون جنوبی که از پشت حیات داره بیاد نزدیک، از پشت که اینجا حیات دادیم میتونیم بیایم کنسول براش اجرا بکنیم. خب 2 تا شرط داره. شرط اول این که میتونیم توی حیات پشتی حالا یا حیات جلویی ساختمان شمالی کنسول بزنیم. اینه که اولا از ساختمان همسایه که نباید جلوتر بیایم، اگر بیایم باید به صورت پخی بزنیم و یه پخ 45 درجه داشته باشه، یعنی که رضایتش رو بگیریم بیایم جلو. و دوما ارتفاع از زیر کنسول تا این کف تموم شده ی حیات ما حداقل باید 2 متر و 70 سانتی متر باقی بمونه و از لبه کنسولی هم که ما زدیم تا این دیوار ساختمون همسایه هم باید حداقل 80 سانتی متر رو داشته باشیم که بتونیم توی حیات هم کنسول بزنیم. پس توی خیابون 3.5 متر ارتفاع بود، برای حیات پشتی ما تا همون در واقع 2 متر و 70 سانتی متر کافیه. این حالا اگر بیشتر از این بزنیم دیگه میره جزء خلاف حساب میشه دیگه. این چیزی که گفتیم از نظر قانونیه و از این بیشتر بزنید دیگه جزء خلاف حساب میشه، میره شهرداری از اونجا توی ماده 100 بررسی میکنن که آقا نیاز به تخریب داره، جریمه داره، جریمه سنگین، جریمه باز پایینتر ازتون میگن. تمامی این ضوابط شهرداری، ضوابط نظام مهندسی، این که چجوری میتونیم بسازیم، چقدر میتونیم بسازیم، دستور نقشه چیه، ساخت و ساز و نظارت و